در حالی که مردم کره شمالی خود را برای مراسم جشن ملی 100مین سالروز تولد کیم ایل سونگ پایه‌گذار جمهوری دموکراتیک خلق کره آماده می‌کنند، نیروهای نظامی ژاپن، آمریکا و کره جنوبی در حالت آماده باش به سر می‌برند. به عقیده بسیاری از ناظران، احتمال می‌رود کره شمالی تا روز دوشنبه 26 فروردین موشک بالیستیک جدیدی را البته با هدف تحریک کره جنوبی و ایالات متحده آمریکا آزمایش کند. جان کری وزیر امور خارجه آمریکا که برای یک تور منطقه‌ای 4 روزه به شرق آسیا سفر کرده، روز جمعه در سئول پایتخت کره جنوبی تأکید کرد کشورش کره شمالی را به عنوان یک قدرت هسته‌ای نمی‌پذیرد. وی گفت ما از متحدانمان دفاع خواهیم کرد. از کره جنوبی، ژاپن و دیگران در برابر هر گونه تهدیدی دفاع می‌کنیم. کیم جونگ اون باید بداند و مطمئنیم که می‌داند نتیجه جنگ چه خواهد بود. برخی هم بر این باورند که سفر آقای کری باعث تشدید تنش‌ها در منطقه خواهد شد. در این راستا تعدادی در سئول با اعتراض به سفر جان کری تمرینات نظامی مشترک بین کشورشان و ایالات متحده آمریکا را محکوم کردند. آقای کری روز شنبه برای درخواست کمک به چین سفر خواهد کرد. در این میان و همزمان با بازدید شی جین پینگ رئیس جمهور چین از یک پایگاه نظامی مرزی با کره شمالی، مقامات چینی از طرف این خواستند صلح و ثبات در شبه جزیره کره را به خطر نیندازند.